درود به دوستان عزیز و خوبم. امروز میخوام در مورد مشکلات و بیماری‌های کبد و علائم اونا صحبت کنم. در این ویدیو با انواع بیماری‌های کبد و 4 علت اصلی به وجود آورنده اونا آشنا میشید. امیدوارم با اطلاعاتی که در این ویدیو به زبان ساده بیان میشه در جهت حفظ و ارتقای سلامت شما نقش داشته باشم. کبد بزرگترین غده بدنه که در قسمت راست و بالای شکم در پشت دنده‌ها زیر پرده دیافراگم قرار داره و حدود 1.5 کیلوگرم وزنشه. کبد از مجموعه سلول‌های کبدی، عروق خونی و مجاری صفراوی تشکیل شده. وظیفه اصلی کبد تصفیه سموم و ذخیره انرژیه. همچنین این عضو نقش مهمی در گوارش و هضم غذا داره. در کل کبد عضو بسیار مهمی در بدنه. بدون کبد انسان قادر به زندگی نخواهد بود. با این حال سبک زندگی سالم و داشتن رژیم غذایی مناسب میتونه از بروز بیماری‌های کبدی پیشگیری کنه. علل بیماری کبدی میتونه نتیجه عفونت‌ها و اختلالاتی باشه که بر بافت‌ها، سلول‌ها و ساختار کبد تاثیر میذاره. در موارد شدید آسیب کبدی میتونه منجر به از کار افتادن عملکرد اون به طور کامل بشه که در این حالت فرد نیاز به پیوند کبد داره. اکنون به 4 علت اصلی به وجود آورنده بیماری‌های کبد و انواع آن میپردازیم. اگه تا به حال در کانال ما سابسکرایب نکردید لطفاً کانال را سابسکرایب، زنگوله را بزنید و برای آگاهی و استفاده دوستان و عزیزانتون ویدیوهای ما رو با اونا به اشتراک بگذارید. شماره 1. علل ژنتیکی. اگر بیماری ارثی کبد مثل بیماری ویلسون، هموکروماتوز و هایپر اگزالوری را از یک یا هر دو والدین خود به ارث برده باشید، مس، آهن و اگزالات میتونه در خون و کبد شما تجمع پیدا کنه که منجر به آسیب کبدی میشه. شماره 2. سیستم ایمنی غیر طبیعی. سیروز صفراوی اولیه و کلانژیت اسکلروزان اولیه بیماری‌های خود ایمنی هستند که در آن سیستم ایمنی به مجاری صفراوی حمله میکنه و تجمع صفرا در کبد و آسیب به سلول‌های کبدی را در پی داره. هپاتیت خود ایمنی هم بیماریه که در آن سیستم دفاعی بدن به سلول‌های کبد حمله میکنه و باعث التهاب پیشرونده در بافت کبد میشه. هر سه این بیماری‌های خود ایمن در صورت عدم درمان به سیروز و نارسایی کبد منجر میشن. شماره 3. عفونت. بسیاری از ویروس‌ها و انگل‌ها باعث التهاب کبد میشن. این ویروس‌ها میتونن از طریق آب یا غذای آلوده، مایع منی، خون یا تماس با فرد آلوده منتقل بشن. هپاتیت به 5 نوع A, B, C, D و E تقسیم میشه. هپاتیت A, B و C شایع‌ترین انواع عفونت‌های کبدی هستند. هپاتیت یعنی التهاب کبد. اگه این التهاب توسط ویروس ایجاد بشه به آن هپاتیت ویروسی گفته میشه. هپاتیت باعث آسیب کبد شده و عملکرد اون رو مختل میکنه. اکثر هپاتیت‌های ویروسی مصری هستند، اما شما میتونید با واکسیناسیون در برابر هپاتیت A و B و سایر اقدامات پیشگیرانه از جمله استفاده از کاندوم هنگام رابطه جنسی و استفاده نکردن از سوزن مشترک خطر ابتلا به هپاتیت رو کاهش بدید. هپاتیت A یا هپاتیت A معمولاً از راه تماس با غذای آب آلوده منتقل میشه و به شدت مصریه. علائم هپاتیت A ممکنه بدون درمان برطرف بشه، اما بهبودی ممکنه چند هفته طول بکشه. هپاتیت B یا هپاتیت B. هپاتیت B ممکنه حاد یا مزمن باشه و از راه مایعات بدن مثل خون و منی منتقل بشه. فرد میتونه بدون اینکه بدونه به هپاتیت B مبتلا شده اونو به دیگران هم منتقل کنه. این بیماری خاموش میتونه حتی تا 50 سال در بدنتون باشه بدون اینکه علائم و نشانه‌ای از خود بروز بده. علت بیش از 80% سرطان‌های کبد در دنیا هپاتیت B. اگرچه هپاتیت B قابل درمانه، اما اگر به مرحله ایجاد عوارض برسه قابل درمان نیست. بنابراین اگر در معرض خطر هستید بهتر غربالگری‌های منظم رو انجام بدید. توجه کنید درمان زود هنگام برای جلوگیری از عوارض ضروریه. هپاتیت C. هپاتیت C میتونه حاد یا مزمن باشه و از راه تماس با خون فرد مبتلا به هپاتیت C منتقل میشه. اگرچه هپاتیت C در مراحل اولیه علائم ایجاد نمیکنه، اما میتونه در مراحل بعدی منجر به آسیب دائمی کبد بشه. هپاتیت D بیماری است که تنها در صورت ابتلا به هپاتیت B با آن دچار میشوید. این بیماری خطرناکترین نوع هپاتیته
و آسیب زیادی به کبد وارد میکنه. این ویروس از طریق خون، مایعات بدن و رابطه جنسی منتقل میشه و ممکنه حاد یا مزمن باشه. هپاتیت ای که معمولا در اثر نوشیدن آب آلوده ایجاد میشه و طی چند هفته خود به خود و بدون هیچ گونه عارضه ماندگاری برطرف میشه. شماره 4: سبک زندگی ناسالم. سوء مصرف مزمن الکل یکی از علل اصلی بیماری‌های کبد است. از دیگر دلایل ابتلا به بیماری کبدی میتونیم از رژیم غذایی ناسالم، مصرف بیش از حد دارو، چاقی، ورزش نکردن و رابطه جنسی محافظت نشده نام ببریم. کبد چرب. تجمع چربی در کبد سبب بیماری کبد چرب میشه. دو نوع کبد چرب وجود داره: کبد چرب الکلی که به علت مصرف زیاد الکل به وجود میاد و کبد چرب غیر الکلی که به علل دیگری ایجاد میشه. این دو نوع میتونن هر کدام به تنهایی بروز کنن یا هر دو با هم در فرد ایجاد بشن. بدون درمان هر دو نوع کبد چرب باعث آسیب کبد، سیروز و نارسایی کبدی میشوند. کبد چرب به 4 گرید خفیف تا شدید تقسیم میشه که گرید 4 آن وقتیه که به سیروز تبدیل شده باشه. رژیم غذایی و تغییر در سبک زندگی علائم اونو بهبود میبخشه و خطر عوارض رو کاهش میده. بیماری کبدی ناشی از دارو. تحقیقات نشون داده مصرف بیش از حد داروها و مکمل‌ها به کبد شما آسیب میزنه. در بسیاری از مواقع با قطع مصرف دارو این آسیب قابل جبرانه. اما اگه مصرف دارو ادامه پیدا کنه آسیب میتونه مزمن و غیر قابل برگشت بشه. سرطان کبد. سرطان کبد از ابتدا در کبد ایجاد میشه، اما اگه منشأ سرطان در جای دیگری از بدن باشه و به کبد دست اندازی کنه سرطان کبدی ثانویه نامیده میشه. شایع‌ترین نوع سرطان کبد کارسینوم سلول‌های کبدی است که به صورت چند لکه کوچک سرطانی در کبد ایجاد میشه. اگرچه میتونه به شکل یک تومور تک نیز شروع بشه. عوارض سایر بیماری کبدی به ویژه اونا که درمان نمیشن میتونن در ایجاد سرطان کبد نقش داشته باشن. سیروز به جای زخم یا اسکاری گفته میشه که در اثر بیماری‌های کبدی و سایر علل آسیب کبدی مانند سوء مصرف الکل ایجاد بشه. فیبروز کیستیک و سیفلیس نیز ممکن است منجر به آسیب کبدی و در نهایت سیروز بشن. کبد میتونه در پاسخ به آسیب بازسازی کنه خودشو، اما این فرایند معمولا منجر به ایجاد بافت اسکار میشه. هرچه بافت اسکارهای بیشتری ایجاد بشه عملکرد صحیح کبد برای شما مشکل تر میشه. سیروز در مراحل اولیه خود اغلب با رفع علت زمینه قابل درمانه، اما بدون درمان میتونه به عوارض دیگری منجر بشه و زندگی رو تهدید کنه. نارسایی کبد. نارسایی مزمن کبد معمولا زمانی اتفاق میفته که بخش قابل توجهی از کبد آسیب دیده باشه و نتونه به درستی کار کنه. معمولا نارسایی کبدی به علت بیماری کبد و سیروز کبدی به آهستگی بروز میکنه و در ابتدا ممکنه هیچ علامتی نداشته باشه، اما به مرور زمان یرقان، اسهال، گیجی، خستگی، ضعف و تهوع ایجاد میشه. به هر حال نارسایی کبدی وضعیتی جدیه و نیاز به درمان فوری و مداوم داره. از سوی دیگر نارسایی حاد کبد به طور ناگهانی و اغلب در پاسخ به مصرف بیش از حد دارو یا مسمومیت اتفاق میفته. ممکن است از خود بپرسید آیا من در معرض خطر هستم؟ برخی چیزا میتونن احتمال ابتلا به بیماری‌های کبدی رو افزایش بدن. یکی از شناخته شده ترین عوامل خطر نوشیدن زیاد الکل که مرکز کنترل و پیشگیری بیماری‌های آمریکا مصرف بیش از 8 نوشیدنی الکلی در هفته برای زنان و بیش از 15 نوشیدنی الکلی در هفته برای مردان را به عنوان مصرف زیاد الکل تعریف کرده است. سایر عوامل خطر عبارتند از استفاده از سوزن‌های مشترک، استفاده از سوزن‌های غیر استریل برای خالکوبی یا سوراخ کردن بدن، داشتن شغلی که در معرض خون و سایر مایعات بدن باشید، داشتن رابطه جنسی بدون استفاده از وسایل حفاظتی در برابر عفونت‌های مقاربتی، ابتلا به دیابت یا کلسترول بالا، داشتن سابقه خانوادگی بیماری‌های کبدی، داشتن اضافه وزن، در معرض سموم یا آفت‌کش‌ها قرار داشتن
مصرف مکمل‌ها یا گیاهان خاص به خصوص در مقادیر زیاد، مخلوط کردن داروها با الکل و مصرف آن، مصرف بیش از حد داروها یا بیش از دوز توصیه شده. اگه بخواید از بیماری کبد پیشگیری کنید چه کار باید بکنید؟ اگرچه نمیتونید از همه بیماری‌ها یا آسیب‌های کبدی پیشگیری کنید، اما انتخاب سبک زندگی سالم، انتخاب رژیم غذایی سالم و انجام فعالیت بدنی تفاوت بزرگی در حفظ سلامت کبد ایجاد میکنه و بسیاری از روش‌های پیشگیری رو در خودش جای داده. بنیاد کبد آمریکا استفاده از رژیم غذایی مغذی و سالم، حاوی میوه‌ها، سبزیجات، پروتئین‌های کم‌چرب و غلات سبوسدار، افزایش فعالیت بدنی، محدود کردن مصرف الکل، اجتناب از مصرف سیگار و داروها، حفظ وزن متوسط، استفاده با احتیاط از مواد سمی شیمیایی مثل پاک کننده ها، اسپری های حشرات و سایر محصولات پاک کننده، استفاده از کاندوم و مراجعه به پزشک خود برای بررسی های فیزیکی سالانه از جمله آزمایش خون رو توصیه میکنه. حالا اگه فکر میکنید بیمار هستید، چگونه بیماری های کبدی تشخیص داده میشن؟ اگه در مورد بیماری کبد خود نگران هستید، بهتره به پزشک مراجعه کنید تا سابقه پزشکی و هر گونه سابقه خانوادگی مشکلات کبدی شما و علائمی که دارید و اینکه چه زمانی شروع شدند و آیا بعضی چیزها آنها را بهتر یا بدتر می‌کند را مورد بررسی قرار بده و بسته به علائمی که دارید از شما در مورد عادات نوشیدن و خوردن بپرسه. مطمئن بشید که نام داروهای تجویزی یا بدون نسخه‌ای که مصرف می‌کنید از جمله ویتامین‌ها و مکمل‌ها را به پزشک خود گفته اید. دکتر شما پس از جمع‌آوری همه اطلاعات ممکنه توصیه کنه آزمایشات عملکرد کبدی، آزمایش کامل شمارش سلول‌های خون، CT اسکن، MRI یا سونوگرافی رو برای بررسی آسیب یا تومور کبد انجام دهید یا حتی بیوپسی کبد، یعنی برداشتن نمونه کوچکی از کبد و آزمایش اونو برای علائم آسیب یا بیماری انجام دهید. و اگر بیماری کبدی دارید چگونه درمان میشه؟ بسیاری از بیماری‌های کبد مزمن هستند، به این معنی که سالها طول میکشه و ممکنه هرگز از بین نرود. اما حتی بیماری‌های مزمن کبدی هم قابل کنترل و درمان هستند. در بعضی افراد تغییر سبک زندگی برای کنترل علائم کافی است. تغییر سبک زندگی با محدود کردن مصرف الکل، حفظ وزن متوسط، نوشیدن آب بیشتر، پیروی از رژیم غذایی دوستدار کبد یعنی مصرف فراوان فیبر و پرهیز از چربی‌های ناسالم، قند تصفیه شده و نمک امکان پذیره. بسته به شرایط خاص کبد، پزشک ممکنه تغییر در رژیم غذایی رو توصیه کنه. به عنوان مثال افرادی که مبتلا به بیماری ویلسون هستند، باید غذاهای حاوی مس از جمله صدف، قارچ و آجیل رو مصرف نکنند. و با توجه به وضعیت بیماری کبد ممکنه به درمان دارویی نیز نیاز باشه، مثل داروهای ضد ویروسی برای درمان هپاتیت، استروئیدها برای کاهش التهاب کبد، داروهای ضد فشار خون، آنتیبیوتیک ها، داروهایی برای علائم خاص مثل خارش پوست، ویتامین ها و مکمل ها برای تقویت سلامت کبد و در برخی موارد ممکن است برداشتن تمام یا بخشی از کبد با جراحی نیاز باشه و در آخر پیوند کبد و این تنها زمانی انجام میشه که سایر گزینه‌ها ناموفق باشن. این ویدیو رو برای کسی که دوستش داری و به سلامتیش اهمیت میدی به اشتراک بگذار. دوستتون دارم. بدرود.